واقعا اینجوری بهتره نسبت بیمارستان. الان اومدیم از تنجلوره. هم در خدمت. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. به خاطر حرفای سیاسی که در ویدیوهای قبلی زدم، یکی از عنوانهای دولت حالا دیشب آمد تماس گرفت و گفت فردا صبح باید در محلی شما بهت میگیم حضور پیدا کن، وگرنه با پلیس و نیروی انتظامی دستگیر بود. به خاطر همین امروز نرفتم مدرسه و به سمت محلیشو گفته بودن رفتم. از من سوالاتی رو پرسیدن که پاسخ دادم. حالا در انتهای ویدیو در این باره بیشتر صحبت کنم و هر کاری کردم دوباره حالم بهتر نشد. من میخوام با ابوالفضل برم داخل بیمارستان ببینم حالم بهتر میشه. بازی چی کردی؟ بازی نه بردیم ساعت ده رفتی فینال؟ مردم. دکترم چند تا دارو واسه من تجویز کرده که باید برم داخل دارخونه که بیرون از بیمارستانه خریداری کنم و دوباره برگردم بیمارستان و اونا رو تزریق کنم. ما خریداری کردیم و لیست داروها و این چه خانم دکتر هم گفته جلود سرک نکرده بلکه التهاب داره. اون فاضل زیاد دو نفر من داخل بیمارستان واقعا حالشون بدی و زیاد سرفه کردن، تاثیر اون بیشتر مریضا خاطر همیو تصمیم گرفتم برم داخل خونه. داخل ماشینم داخل ماشین میکنم بگو واقعا اینجوری بهتره نسبت بیمارستان آدم بیشتر مریضی بود، راحت تری هم نه سر صدای تیتیا قشنگ نمیاره ها. نه خوب یه دو روزتمون خب بریم.
یک اسمی داره. این که حالا داخل تعدادی از زمین‌های کشاورزی هم کشاورزان مشغول کار هستن و دارن به مزارع خودشون کود شیمیایی میدن. چه دفعه قبلی اومدیم کجاست؟ این طرف دیگه. اون طرف. برزیلیات این کامو کش. چند بود؟ گوستین جون نار منتظر میکنم واسه فایت ممکنه. همین اندازش چند لباس. نبندیش. آروم یکی چسب اول تا باید بزنیم سرش من این چسب اول بردار خب منش دیگه بردارش خیلی بگیرش دستش تواش بود بریم الان اومدیم از تنجلوره اومدیم یه چباب گنابی بزنیم بده خوبه گسته مردم یه چند روز اصلا اشتها داشت باش گوشی الو آقا چه بخوریم؟ جواب بنا بخوریم؟ جواب بنا ايه بدون برنس قربان ده تاسیخ عزیزی قربان دستانک عزیز ده تاسیخ بنام لطفین دستتون در نکنه خیلی ممنون دیگه بفرستی با حالت اليوم سنة چه؟ الو سلام زازت الو جونو نه الو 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 باش عزیزم باش عزیزی قربونت
گوگلش خوبه. هوا هم ابری شده و احتمال بارندگی بسیار زیاد هستش. همونطور هم که قبلا گفتم این یکی از زاده‌های بسیار مهم استان‌های جنوبی هستش. و اکثر کامیون ها از این مسیر به استان‌های خوزستان و شیراز و استان‌های جنوبی میرن. خودونی چه موقعی هست؟ خیلی جنگی نیولی؟ همه جنگیه ماشین منتظر این تاسترام تا بکنه بگه تا که قضا نه میخوام فیلم میدارم نان داغ کباب نزدیکه؟ میشه کنار تا لوسش بزن؟
دست در نکنه. از مخصوصا با نون بده. خب شاممون هم خوردیم و به سمت شهر حرکت کنیم. مثلا کار باشن خوبه. دوستان یک ماشین لباسشویی با یک زارو برقی سفارش دادم و قرار شد تا یک هفته آینده به من تحویل بدن و به صورت قسطی خریداری کردم. هر ماه مبلغ 3,200,000 تومان باید پرداخت کنم. حالا فردا هم خواهرم با خانواده میخوان برم شهر مشهد، به خاطر همین به ماشین من نیاز دارن و گفتن ماشین تو چند روزی به ما بده و چون از اون زایی که واسه من خیلی زحمت کشیدن و بهم کمک کردن، این کوچکترین کاریه که میتونم واسه شون انجام بدم. به خاطر همین میخوام الان برم ماشین رو بهشون تحویل بدم و دوباره برگردم به شهر. قبل از این که برم خونه خواهرم اومدم پیش سجاد یه قهوه بخورم و بعدش برم و واقعا هوای سردش خیلی هوای خوب لذیذی. صدا قرمه قهوه نیزنی؟ اما نبید ببینی هم در خدمتت. اما تو خود بعد خراب بجونی دیگه سرتی شما کارت یادداشت کن بفرسته شما ما خداری لذت بازی که ماشي گینی شی ما براس که ماشي فضای مزازی زای خش داره که ماشي بگیری به تمام حاضر نه به طرف الان ما 400 نه ما حساب که ماشي بگیری 400 ساعت می 50 مک بجام تا به کل ممنون باش. نه بدروی الان خیلی باه بیده بیننده بگو باشه تمام کار کمه جان دایی 4 تا سعی دارم برگشت کنم درست کنم سرش از این قرآن قهوه بزن قهوه جونو بیام بالان جونو آبا قرآن با دلاره قهوه سرمه که 200 علاوه یک ایسا راستش جو 600 من راستش آقا ای بیننده بگه بابا بریم برزیل یا خود قهوه بزنید 3000 برزیل کانادا اکوادور به سوخته این سوخته قهوه اون نوته چه قهوه خراب بیچاران اینو قهوه سوخته مشکل نوشتی؟ نه اونو نرفتم مدرسه. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. خب ماشین رو تحویل شوهر خواهرم دادم و ایشون هم لطف کردن منو تا لردگون رسوندن. امیدوارم که یک سفر بدون خطری داشته باشن و از این سفر بتونن لذت کافی رو ببرن. مقصد سفر این عزیزان شهر مقدس مشهد هستش که حتما لوکیشن و شاید ویدیوهایی ازش
در این ویدیو برای شما دوستان عزیز بارگذاری کنم. من توی این 27 سال سنی که دارم کلاً یک بار به شهر مشهد رفتم. یک شهر بسیار خوب و خونگرم و بزرگی هستش، مخصوصاً حرم امام رضا. تنها امام شیعه هستش که در ایران دفن شده و به خاطر همین هر ساله تعداد زیادی از مردم ایران به این شهر برای زیارت کردن میرن و به غیر از آرامگاه امام رضا جاهای دیدنی هم داره. حالا مثل آرامگاه فردوسی، بزرگترین شاعر فارسی زبان. اگر آقای فردوسی نبود زبان فارسی از بین می رفت، چون وقتی دین اسلام وارد کشور ایران شد کم کم زبان عربی داشت رواج پیدا می کرد و زبان فارسی داشت فراموش می شد. به خاطر همین آقای فردوسی تمام عمر و زبانی خودشون رو واسه زنده نگه داشتن زبان فارسی وقف کردن. حتی یک بیت شعری هم داره که میگوید: بسی رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم به دین پارسی. یعنی 30 سال تلاش کردم تا دوباره ایرانیان رو به زبان فارسی برگردوندم و نذاشتم زبان فارسی از بین بره. زبان عربی هم زبان بسیار شیرین و غنی هستش و نمیخوام به این زبان توهینی کنم، چون حتی کتاب مقدس ما به زبان عربی نوشته شده، منظورم قرآن هستش، ولی خب زبان اصیل و تاریخی ما زبان فارسی هست و خوشحالم که این زبان به دست فراموشی سپرده نشد. در مورد دردسر یا مشکلی که تازه واسه من پیش اومده توسط دولت جمهوری اسلامی ایران، خب متاسفانه به خاطر حرفای سیاسی که زده بودم و اطلاعات غلطی که فامیل های خودم، منظورم طایفه حسین پور هست، به ارگان های دولت داده بودن، من رو واسه جواب دادن تعدادی از سوالات به یک مکان مشخصی بردن و وقتی رفتم اونجا و ویدیوهای من رو تماشا کردن دیدم که فقط دارم حقیقت رو میگم و درباره این رژیم یا حضرت خامنه ای، آیت الله خامنه ای، چیز بدی نگفتم. به خاطر همین حالا از من خواستن که در مورد سیاست جوری که منافع نظام جمهوری اسلامی ایران به خطر نیفته صحبت نکنم و منم قبول کردم. ولی گفتم اگر من معلم هستم و واقعا باید وظیفه و رسالت من گفتن حقیقت هستش و اگر این کارو نکنم به خودم و شغل معلمی خیانت کردم.
فقط کاش میدونستم کدوم یکی از فامیل های من، یعنی کدوم یکی از اعضای طایفه حسین پور این اتهامات رو و این پاپوش رو واسه من دوخته. من واقعا چینه ای نیستم، ولی اگر چینه شخصی رو به دل بگیرم، اون شخص تا تاوان کارشو پس نده ول نمی کنم و همه حسین پورها اینو میدونن و به خوبی منو میشناسن و به خاطر همین مخفیانه دارن پشت سر من کارهایی رو انجام میدن تا من رو پیش دیگران و شما بینندگان عزیز خراب کنن. پس از شما دوستان و بینندگان عزیز خواهش میکنم هر حرفی که درباره من در سایر کانال ها زده میشه رو باور نکنید و بهتون قول میدم هر سوالی که باشه من خودم جواب میدم، به غیر از مشکلات خانوادگی. سوء تفاهمی هم که پیش اومده اینه که طلاها رو که واسه خواهرم خریدم از پول خودم خریداری نکردم، بلکه خواهرم خودش پسندازم کرده بود و پسندازاش رو به من سپرد تا بتونم واسهش طلا خریداری کنم. و هر چقدر من از خواهرم تشکر کنم واقعا نمیتونم کمک ها و مهربونی هاشو جبران کنم. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. دوست عزیزی در ویدیوی قبلی سوالی پرسیده بود که آیا درست از زردشتیان برای اینکه طبیعت را آلوده نکنند در خاک دفن نمی کنند، اما مردگان را برای تجزیه طبیعی بدن در برجی مخصوص دفن می کنند؟ خب این نیاز به یک جواب دقیقی داره، به خاطر همین تصمیم گرفتم در این ویدیو جواب بدم. بله، این موضوع ریشه در سنت‌های باستانی زرتشتیان دارد. در آیین زرتشتی خاک، آب و آتش عناصر مقدس هستند و نباید با ناپاکی آلوده شوند. از این رو زرتشتیان سنتی از دفن یا سوزاندن مردگان خودداری می‌کردند، زیرا یک دلیل اول، دفن در خاک باعث آلودگی زمین می شود، چرا که با بدن مرده ممکن است بیماری ها و ناپاکی هایی را به خاک منتقل کند. دلیل دوم، سوزاندن آتش در آیین زرتشتی مقدس است و نباید با جسد آلوده شود. در ویدیوهای گذشته گفتم در شهر یزد آتشی وجود داره که حدود 1500 سال است که توسط پیروان دین زرتشتیان روشن نگه داشته شده و خاموش نشده، چون آتش یکی از عناصر مهم و مقدس در این دین هستش. ریختن جسد در آب نیز باعث آلودگی منابع آب می شود.
حالا روش سنتی دخمی. به جای روش‌های رایج، زرتشتیان از دخمه‌ها یا برج خاموشان استفاده می‌کردند. دخمه‌ها برج‌های سنگی بودند که در ارتفاع ساخته می‌شدند. اجساد در این برج‌ها قرار داده می‌شدند تا در معرض نور خورشید و پرندگان شکاری مانند کرکس‌ها قرار بگیرند. این روش به تجزیه طبیعی بدن کمک می‌کرد. پس از آن استخوان‌های باقی مانده درون چاهی سنگی در مرکز دخمه ریخته می‌شد. واقعا جالبه و سوالاتی که شما از من میپرسین و وقتی خودم اونها رو دربارشون تحقیق میکنم باعث میشه سطح اطلاعات دانش خودم بالاتر بره و واقعا من این چیزها رو نمیدونستم و واقعا ازتون ممنونم که این سوالات جالب رو میپرسین. آیا این روش هنوز ادامه داره؟ امروزه بیشتر زرتشتیان به ویژه در ایران و هند دیگر از دخمه استفاده نمی کنند و مردگان را در قبرهایی با پوشش بتونی دفن می کنند تا تماس مستقیم با خاک نداشته باشند. در هند دخمه ها همچنان در برخی مناطق استفاده می شود، اما به دلیل کاهش تعداد چرچس ها این روش کمتر رایج شده است. جالب بود. آیا مدرسه شما که در آن تدریس می کنید کلاس راهنمایی و دبیرستان دارد؟ بله داریم. شیفت صبح یعنی نوبت صبح مخصوص دانش آموزان ابتدایی هستش و شیفت بعد از ظهر یا همون نوبت بعد از ظهر مخصوص تعدادی از دانش آموزان ابتدایی و دانش آموزان راهنمایی هستش، ولی دانش آموزان دبیرستانی در اون روستا تحصیل نمی کنند و مجبور هستند به روستای آبزیر یا شهر سردشت برند. امران برای شستن ماشینت چقدر باید بپردازی؟ من دقیق واسه شما اعلام کنم 120,000 تومان من به صاحب کارواش دادم که با نرخ دلار در حال حاضر $1.30 آمریکایی هستش. شغل خواهر چیست؟ خب خواهرم خانه داره و زحمت زیادی واقعا داخل خونه میکشه. امران آیا اشاعر از اخبار و مشکلات ایران مطلع هستند یا بیخبر هستند؟ خب امروزه همه در ایران، حتی اونایی که در مناطق دور افتاده هستن، به گوشی‌های هوشمند، موبایل‌های هوشمند و تلویزیون مجهز هستند و اگر اونها نداشته باشن تعدادی افراد از کسانی که این وسایل رو دارن با خبر میشن که در ایران چه اتفاقاتی رخ داده استش. میخواهم بدانم نظر عمومی زنان و مردان ایرانی در مورد زنان اروپایی یا غربی چیست؟ ما را خیلی سبک میبینند یا راحت؟
خب باید اینو از بقیه مردم بپرسم و حتما از این مصاحبه فیلم برداری میکنم ببینم نظرشون چیه. از شما میپرسم چرا خانم ها برای تماشای بازی فوتبال نمی روند؟ خب در چند سال گذشته ورود خانم ها به استادیوم فوتبال ممنوع بود، ولی توی این سالهای اخیر این قانون تغییر کرده و زنها هم میتونن به ورزشگاه برن و بازی رو از نزدیک تماشا کنن. خب در مورد تعدادی از کانال‌های اشایری پرسیدین که بازم ازتون معذرت میخوام، ولی خب نمیتونم دربارشون حرف بزنم. آیا شما تنها فردی در خانواده هستی که در دانشگاه تحصیل کرده اید؟ خیر. حالا به غیر از من برادر بزرگترم 2 مدرک داره، 2 مدرک دانشگاهی. مدرک اولیش فوق دیپلم مهندسی برق است و مدرک دومیش لیسانس آموزش ابتدایی. 2 تا از داداشام که از خودم کوچکتر هستن به درس زیاد علاقه ای نداشتن، به خاطر همین بعد از گرفتن دیپلم وارد دانشگاه نشدن. آیا یک زن خارجی میتواند بدون پوشیدن لباسی که زنان در ایران میپوشند به کشور شما سفر کنند؟ خب مهم اینه که حجاب خودتون رو رعایت کنید در ایران و این به این دلیل نیست، به این معنی نیست که حتما باید مثل لباسهایی که خانم‌های ایرانی استفاده میکنن استفاده کنید و میتونن از لباسهایی که خودتون دوست دارین استفاده کنید، ولی نباید این قانون ایران رو زیر پا بذارید. آیا خانواده مسیحی را در شهر خود میشناسید؟ خیر، در شهر من حالا خانواده‌ای که مسیحی باشن وجود نداره، ولی حالا طبق چیزهایی که من شنیدم تعدادی از زبانهای شهرستان لردگان و روستاهای اطراف به دین مسیحیت تمایل پیدا کردن و وارد این دین شدن، ولی به صورت علنی این رو اعلام نکردن، چون در دین اسلام وقتی یک نفر از دین خارج بشه حکمش مرگه و مرتد حساب میشه. همکار شما ابوالفضل مجرد هست؟ نه خیر، مجرد نیست و به تازگی نامزد کرده و این چه چند روز پیش رفته بود به صورت قسطی طلا خریداری کرده بود، خیلی عصبانی شده بود که قیمت طلاها اینقدر بالا رفته و گفته من چگونه و چطوری قسطای طلا رو پرداخت کنم، که واقعا هم حق داره. ازدواج کردن در ایران تو این سالها واقعا مشکل شده.
زندگی مجردی برای شما چگونه است؟ خب در حال حاضر که زندگی خوبی دارم، خدا رو شکر، و این ترس و استرس همراه من نیست که به غیر از خودم مسئولیت یک نفر دیگر رو هم بر عهده دارم و از اونجایی که هم با مشکلات بیماری دست و پنجه نرم میکنم، نباید به ازدواج کردن فکر کنم. آیا دوست دارید به عنوان یک زوج زندگی کنید؟ خب مسلما بله. حالا واقعا دوست دارم با شخصی که دوستش دارم ازدواج کنم. شاید این شخص سالهای آینده پیدا بشه، ولی خب آرزوی من اینه که صاحب یه دختر بشم، چون واقعا دختر شیرینه. آیا ترم دانش آموزان تموم شد؟ بله، ترم اول دانش آموزان تموم شد و به کسانی که داخل این ترم ممتاز بودن جوایزی اهدا شد. در مورد مسابقات تیم فوتبالی مدرسه معلمان سوال کردیم. ما در مرحله گروهی 3 بازی انجام دادیم که هر 3 بازی رو برنده شدیم و با کسب 9 امتیاز به مرحله بعدی یعنی مرحله نیمه نهایی صعود کردیم و امروز مسابقه نیمه نهایی برگزار شد که خدا رو شکر تونستیم با نتیجه 10-1 تیم حریف رو شکست بدیم و به فینال برسیم و امید دارم که قهرمان میشیم. آیا همه مدارس به اندازه مدارسی که در کانال شما دیده‌ام ضعیف هستند؟ خیر، مدارسی هم وجود دارند داخل سایر روستاها و همین شهرستان لردگان که واقعا از نظر امکاناتی بسیار خوب هستند، ولی روستای طلایی چون به زودی قراره به خاطر احداث سد به زیر آب فرو بره، دولت هزینه‌ای برای ترمیم مدرسه انجام نمیدهد و واقعا در این روزها هم اخباری به گوشمون رسیده که میخوان سد رو تعطیل کنن چون آثار مخربی برای طبیعت هست. حدود 20 روستا در استان همزوار یعنی استان کوهگیلویه و بوی رحمت به زیر آب فرو میره، به غیر از روستاهایی که در استان سامال بختیاری وجود داره. و این که حالا محیط زیستان هم به این نتیجه رسیدن وقتی سد احداث بشه احتمال بارندگی برف به 0 میرسه. به خاطر همین خبرهایی به گوشمون رسیده که میخوان ساخت سد رو متوقف کنن. حدود 20 سالی هستش
که از زمان کلنگ‌زنی یعنی افتتاح ساخت سد میگذره و همچنان مردم بلا تکلیف هستند و نمیدونن از اون روستا برن بیرون یا نه و هیچ خدماتی هم از سوی دولت واقعا بهشون نمیشه که این یک ظلم آشکار هستش. آیا در لردگان کلیسای مسیحی وجود دارد؟ خیر، وجود ندارد. دوست عزیز نوشته اگر بیماری روانی دارید در مدرسه تدریس میکنید در لهستان و کشورهای دیگر غیر قابل قبول است چه معلم روانی یا افسرده به جوانان آموزش دهد. در مورد آن چه احساسی دارید؟ خب حق با شماست و قبلا هم گفتم من وقتی وارد مدرسه میشم تمامی مشکلات خودم رو فراموش میکنم و اونها رو پشت در مدرسه رها میکنم و وقتی وارد کلاس و مدرسه میشم یک آدم جدید میشم، یک معلم با انرژی، شوخ‌طبع و شاد. با قول روانپزشکم که تشخیص داده من افسردگی 2 قطبی دارم، یعنی یک زمان شاد و یک زمانی هم هستش بدون هیچ دلیلی ناراحت میشم و این ناراحتی شاید چند روزی طول بکشه. شما میگویید هوا سرد است. چند درجه سانتیگراد؟ دمای داخلش منطقه لردگان واقعا نقطه به نقطه فرق میکنه و اینکه در حال حاضر که دارم ویدیو رو واسه شما ضبط میکنم دمای هوا 3 درجه سانتیگراد هستش و موقع‌های صبح به منفی 3 درجه میرسه. آیا در ایران پس از فوت پدر در صورت داشتن پول و مال ارث و تقسیم وجود دارد؟ بله وجود داره و اگر پدری فوت کنه دختر و پسرها پول و مال پدرشون رو بین هم تقسیم میکنن جوری که پسرها 2 برابر از دخترها ارث میبرن. خب دوستان امیدوارم که از این بخش لذت برده باشین. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پربرکتی داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدار.